بله آمبولانس ها یه دونه السا. بذار توم برو به بیمارستان بیار. السا یه دونه. برید توم برو. بودو مریض رو ببرید. بابا مردون افتاد. برو. بیا من مریض میذارم. برو مریض رو ببر. السا بودو بیا تون. بیا برو مریض رو ببر. بیا من میذارم. ببر. برو مریض رو ببرید. دوباره آمبولانس بیای کلی مریض داری. بذار بالا. یه دونه چه خبره؟ بابا یه مریض ببری جا نمیشه تو ماشین. بیا برو یه دونه ببر اینو ببر. یه دونه برو تون. برو مردش. ببرید پیش دکتر تون. سر اونو بگی. یه دونه شما یه دونه اونا. یه دونه بذار مریض برو. ببرید یه دونه بده بهش. برو بیمارستان دیگه تموم شد. نه انداز زمین. برش تا ببر ماشین تو پارک کن. آها خیلی خوبه. خب حالا آمبولانس رو بذاری زمین. آب بخورید. تو برو سریع بذار. یکی بذار بالا. یکی نری برو. نه یه دونه گذاشتی برو. نه مرسام یه دونه. یه مریض الاره یه دونه بذار بریم. بودویم برای بیمارستان. بودو مریضا بذاریم اینجا بزن بیمارستان. تو بودو الان میبینم. بودو این تو الاره با هم دیگه تو بریم. همین الان دستگیرش بریم. بودو بذار بالا. برو دوباره مریضو ببره. برو بچه ها من براتون میذارم. شما ببرید فقط. من مریضا رو علی بودو آمبولانس رو بیای. بیا اینجا. برو ببرش. بیا اینجا. تو برگرد. بودو بیا. برو سریع. بره آمبولانس رو بیار. بیا اینجا. مریض بعدی برو. قول پرنده نجات بده. بیاید ببینم من قول پرنده. الان کارتون ندارم. مریض که برمیدارید کارتون دارم. مریض ریخ. از اون برم میتونید برید. از همه جای کلاس میتونید. بذار روش بلندش کن بابا. قول پرنده. برو مریض بردا بیا. سلام سالیانه. کجا میری؟ علی یه دونه. بیا اینم هست. به کی مرسام. مریضای منو بدید میخوام آفرین خوب بود. حالا بریم. قول پرنده داره میاد. جانیار برای شما میذاره. بذار بگیرم از علی. بلش کن. اگه گذاشت اگه نذاشت بلش کن. امیرعلی سب کن من یه گاز بزنم بهش. عزیزم صبر میکنی. کی داره مریضا رو میبره؟
جانیار بذار برای رایم بذار برات بذار. اوه یه دونه برداشتم. یه مریض برداشتم. وایسا ببینم. امیرعلی مریضای تا خیلی خوش. تو اون دفعه وایسا ببین. افتاد. آریانا کجا میری؟ کرکا آفره همه رو بردی. خیلی خوبه.